دوستم از سلام، امیدوارم که هر جایی که هستی حالت خوب باشه و عالی و سلامت و پر انرژی باشی. فریبر طباطبایی هستم. توی این قسمت میخوام بهتون یه آموزش خیلی خیلی خفن بدم که اصلا فکر کنم جایی تا حالا ندیده باشی. قبل از اینکه با هم دیگه آموزش رو شروع کنیم چند تا نکته بهتون بگم. اول اینکه لطفا خواهشاً کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنین، لایک کنین تا آخر ویدیو ببینید. اگه از ویدیو خوشتون اومد حتما یه دمت گرم یا قلب قرمز برای من کامنت بذار. نکته دومی که اینستاگرام منو حتما فالو داشته باش، چون یه سری استوریای کلی روزمره و قراره که یک سری ویدیوهای 1 دقیقه‌ای فقط مخصوص اینستاگرام اونجا بذارم. پس حتما اینستاگرام منم فالو داشته باش. آیدیش هم روی صفحه اومده. و اینکه نکته بعدی این که توی این قسمت‌هایی که حالا با هم دیگه داریم میریم جلو، داریم یه سری ویدیو از رفرنس‌های خارجی می‌بینیم تا جایی که بتونم و بلد باشم میام ترجمهش میکنم و اسم کانال رو میگم. حالا دوست داشتین بریم بقیه ویدیوهاشم ببینید. و اینکه ویدیو دومه که اینجوری گذاشتیم، حالا ویدیو اولم الان داره آپلود میشه. ویدیو دومه که دارم به این صورت میذارم، حالا نمیدونم استقبال به چه صورت باشه. و اینکه حالا اگر تلفظ چیزی هم اشتباه گفتم عذرخواهی میکنم. و اینکه تا جایی که بتونم گوگل ترنسلیت هم همیشه دم دست هست تا اینکه بتونیم یه خروجی خوبی داشته باشیم از آموزشی که میبینیم. و اینکه این نکته رو در نظر بگیرید که این اعدادی که حالا توی ویدیو گفته شده یا من دارم روی پروژه انجام میدم حتما نباید از همون اعداد استفاده کنید. به چه علت؟ به علت اینکه میکس و مسترینگ فرمول ثابت نداره و یه سری تکنیک های بروز و جدید رو داریم با هم دیگه یاد میگیریم که هر موقع که نیازمون شد بتونیم ازشون استفاده کنیم. خب سریع بریم سراغ کار. خب این گوگل ترنسلیتمون که بازه. از کانالی هم که دارم بهتون آموزش میدم کانال سیج آدیو هستش، 52 تا سابسکرایب داره. و اینکه اگر هم میکس رو دارید انجام دادید، یعنی توی مرحله مسترینگ هست، یه قسمت داره به اسم فری سامپلینگ، فری مسترینگ که به صورت دمو براتون ارسال میکنه. حالا میتونید از اون هم استفاده کنید. خب ویدیویی که میخوایم ببینیم این ویدیو هستش، use your کمپرسور موسیقی، یعنی یه ذره کامپرس موسیقی تری داشته باشیم. حالا معنی دقیق موسیقی ها میریم با هم دیگه میبینیم. موسیقی از نظر موسیقی. خب بریم با هم دیگه ببینیم. Hey guys, welcome to another Sage Audio video. خب یه نکته قبل، حالا یه نکته آموزشی یوتیوبیه. ببینیم معمولا حالا اگر ویدیو به صورت انگلیسی باشه یه قسمت داره به اسم ساب تایتلز، یعنی زیرنویس، که معمولا میتونید روشن کنید. و اینکه حالا اگه زبانتون تا یه حدود خوب هست، دست با شکسته حتی حالا مشکل لیسنینگ دارید یا مشکل شنیدن این دارید که ببینید اصلا طرف چی گفت، زیرنویس میاره و اینکه خیلی راحت‌تر میتونیم ببینیمش. Today we're going to be discussing how to set release times for compressors in a way که میخوایم توی این قسمت راجع به این با هم دیگه، یعنی میخواد صحبت کنیم و ما هم عملی انجام بدیم که توضیح بده راجع به اینکه ریلیز تایم بهتری توی کمپرسمون داشته باشیم. that makes more sense musically. Now by musically I mean that the release time corresponds to the BPM or the beats per minute of the song with which you're working. خب یه کلمه بودش که اینجا The release time corresponds to the BPM or the beat corresponds، اگه اشتباه نگم، مطابقت که حالا تلفظش correspond مطابقت داره با بی پی امون، یعنی بیت پر مینت، یعنی ضربان یا همون بیت هر دقیقه. per minute of the song with which you're working, and in turn contributes to the overall musicality of your mix. This technique will also help to clean up your mixes by allocating specific times that a signal's amplitude که میگه کمک میکنه به اینکه حالا میکس بهتری و یا تمیزتری به اصطلاح داشته باشه. will increase. In other words, you can determine to the measure of a whole note, a half note, or a quarter note when you want an attenuated signal to reach its original amplitude. که به صورت کلی حالا بخوام براتون این قسمت رو معنی کنم و خودم کلی تا یه حدودی فهمیدم،
اینه که حالا میتونیم نسبت حالا به نوتای 1/4 1/8 که همون 60000 که تقسیم بر عدد تمپو میشه که این تو ویدیو قبلی هم این توضیح داده بودم که 60000 رو تقسیم بر تمپو میکنیم یه عدد به اسم میلی ثانیه میده. چرا حالا 60000؟ به این علت که هر 1 دقیقه 60000 میلی ثانیه است. So let's get started. But before we do, if this video or any of the other Sage audio videos have been helpful for you, راجع به همون سیج آدیو داره میده که میگه مثلا مسترینگتون میکستون رو برای من بفرستید. حالا حتما هم راجع بهش ویدیو میسازم، تو ویدیو قبلی هم گفته بودم که ببینیم چه جوری میشه و به چه صورته. In addition to opening your session, you're going to need a calculator. That is unless میگه اول به ماشین حساب نیاز داریم. خب ما ماشین حسابمون رو باز میکنیم. So of course you're really good at math and you can do all this in your head. For me, not so much, so I have to have mine open here. Now, when you're calculating the release time of your compressor, there is one number that always stays the same, and that number is 60,000. که همون 60000. The reason this number is always used is because که دلیلشو داره میگه که there are 60,000 milliseconds in 1 minute. 60000 میلی ثانیه داریم توی 1 دقیقه. So what we're going to do is take the BPM of the song and divide. که ما باید تمپو موزیکمون رو بدون. حالا روی این پروژه‌ای که ما داریم تمپو ما 95 هستش. 60,000 by that BPM. Now this result is always going to end up being a quarter note in milliseconds. که همیشه یه نوتی که داره به ما میده مقدارش هست همون 1/4. یعنی تقریبا میتونیم بهش بگیم نوت سیاه. Seconds relative to the tempo of your song. The song I have open here has a BPM of 108, so let's see if we take 60,000. خب ما 60000 رو تقسیم بر 95 کنیم. Divided by 108, what we should get is about 555 milliseconds, and that's going to be equal to 1/4 note in this song. Now, since the majority of compressors measure release time in milliseconds, you can use this number and type it directly into the release time of your compressor. خب میگه توی ریلیز تایم رو میتونیم ازش استفاده کنیم. So let's do that and take a quick listen. Return here. Onto a small amount که روی اسنر استفاده کرده. خب حالا ما بریم روی پروژه خودمون. ادامه ویدیو هم همین راجع به اینکه راجع به کمپرسه و اینکه حالا میگه که میتونید برای ریورب و دیلی هم استفاده کنید که بر اساس مثلا تایم ریوربمون میتونیم استفاده کنیم که اینا رو توی ویدیو قبلی توضیح دادم. خب سریع بریم روی پروژه خودمون. خب من یه دونه بانک کانتکت به اسم، حالا اسمش هم دقیق بهتون بگم، ابیرود مدرن درامر که توی میکسرش هم آلترناتیو راک. خب ما اول بریم اینا رو یکی کنیم و فعلا فقط صدای اسنیرش رو بخوایم اگه درست باشه. خب بیایم روش یه دونه میتونیم هم سیوان باز کنیم مثل خودش و حالا برای اینکه یه ذره جذابیتش هم بیشتر باشه یه دونه پروسیدو هم من باز میکنم. حالا فعلا کاری ندارم. خب عددی که به ما داد 631 بود. خب بریم که تریشولدمون هم تنظیم کنیم. مثلا ریشیو 2 حالا به عنوان مثال. خب میبینیم این عدد خیلی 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 زیاده. میایم حالا تقسیم بر 2 میکنیم میشه 315 به همین علتی که توی این عدد کوانتایزر که میبینید به ما 1/4 میده. میتونه حالا 1/2 باشه، 1/8 باشه، 128 باشه، نسبت به نیازمونه. خب چه عددی شد؟ 315 که البته بازم این عدد زیادیه. خب قبل و بعدش رو با هم مقایسه کنیم. خب یه ذره من میکاپ میدم به خاطر اینکه قبل و بعد کمپرسمون همیشه باید یک سیگ، یعنی یه صدای ثابتی باشه. چون وقتی ما کمپرس کنیم و صدا بیاد پایین میگه خب نه کمپرسمون غلط بوده، یا بالعکس وقتی کمپرسور رو باز میکنیم مثل CLA2A ویوز
وقتی که بازش میکنی یه گین خیلی زیادی به کار ما میده که میبینید نسبت حالا با اینکه من گفتم زیاده ولی خب تقریبا روی کارمون خوب داره میشینه. حالا میخوام همینو روی کیک هم امتحان کنم ببینیم که آقا این میتونه تکنیک خوبی باشه یا نه، که بتونیم ازش بعداً هم استفاده کنیم حالا جایی که نیازمون شد یا اصلا توی هر لاینی باشه. خب یه ذره پانچی کیکو داره میگیره، باز من تقسیم بر 2 میکنم میشه 157. باز احساس میکنم داره میگیره، یه تقسیم بر 2 دیگه بزنیم که میشه 78. یه کوچولو احساس میکنم گینمونم بعد یه خورده بیشتر کنیم، قبل و بعدش یکیشه. در صورتی که اینم در نظر بگید الان ما اتک تایم و ریشیومون رو حالا به صورت همینجوری پیش فرض گذاشتیم و فقط یه تریشولدی براش داریم مشخص میکنیم که گین ریداکشن زیادی نداشته باشیم. الان راجع به این تکنیک داریم صحبت میکنیم که عدد ریلیز توی کمپرسورمون حالا میتونه به این روش هم باشه، حتما به این نیستش که باید حتما از این روش استفاده کنید، نه. اگه دقت کنید دقیقا سر هر یک کیکی که میزنه دقیقا سری برمیگرده به سر جاش. حالا میتونیم اتکمون حالا یه ذره بیشتر هم کنیم. خب حالا همینو بیایم ببینیم روی اسنیر هم باز بذارین. حالا فکر کنیم مثلا به عنوان یک لوپه، یه لوپ درامه، مثلا ما به تمامی اجزاش دسترسی نداریم. ببینیم که به چه صورت میشه. خب حالا بیایم بریم اینو روی C2 امتحانش کنیم و اینکه حالا ریلیز تایم اونو از اینجا تقلب کنیم. روی 78 بود و اتکمونم روی 468. تریشولدمونم روی -14.2. دقیقا میخوایم طبق همین شبیه سازی کنیم. ریشیومون هم بود 2. حالا خوبی C2 اینه که خروجیمون رو نشون میده. اگه دقت کنید دقیقاً ریلیزی که داره رها میشه حالا توی کمپرسور، اگه حالا راجع به کمپرسور نمیدونید چیه به چه صورت کار میکنه، ویدیوشو گذاشتم توی کانال هست، توی پلیلیست شروع میکس و مسترینگ. میبینید که یه ریلیز خیلی تمیزی داره. حالا ما اینو بریم به صورت دستی تغییر بدیم.
ببینیم به صورت کلی حالا طبق چیزی هم که خود ویدیو گفت برای در نظر بگیریم که تو کل موزیک بعد ببینیم که چه تاثیر میذاره. حالا اینجا یه لاین کیک و درامه، ولی در کل نظر شخصی منه، خب حالا هر کسی میتونه نظر متفاوتی داشته باشه، به نظر من کارو باحال میکنه و اینکه به احتمال خیلی زیاد من خودم توی کارام بتونم بخوام ازش استفاده کنم، چون یه ذره حالتی موسیقیایی تر، حالا طبق اون موزیکالی که با هم دیگه ترجمهش کردیم موسیقیایی تر، حالا نمیدونم واژه درستیه یا نه. و اینکه پیشنهاد میکنم حتما توی کاراتون استفاده کنید و اینکه حالا من بیشتر حالا روی ادوات و اینکه یا حتی روی وکالم تستش کنید و نتیجهشو حتما برای من کامنت کنید و اینکه انرژی دادن یادتون نره. ممنون که تا آخر ویدیو با هم همراه بودی و اینکه یاد نره دمت گرم یا قلب قرمز برام کامنت کنی. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو بودی، چون چند بار دارم میگم. تا یه ویدیو دیگه فعلا.